در جلسه قبلی در ویدیوی قبلی درباره عوامل و فاکتورز کینه ما در خدمت شما مطالب بیان کردم، بسیار در تفصیل 6 علت را بیان کردم. امروز می خواهیم که درباره آثار کینه، نتایج کینه، همون که انسان که در کینه مبتلا میشه چی که آثار داره. 3 روایت را بیان کرده و 3 آثار را در من روایت بیان کرده امام علی علیه السلام. امام علی علیه السلام میگه الغل یحبط الحسنات، که کینه حسنات را از بین مبره، کینه خوبیار که است از بین مبره، واقعا نمیتره. انسان نسبت به کس اگر کینه داشته باشه تمام خوبیای زور فراموش مونه، تمام حسنات زور فراموش مونه، حتی خود کینه حسنات از شخص را هم از بین مبره. زنی من یعنی کینه ای ترسته که اموتر که حسد ایمان را از بین مبره، کینه تمام خوبیار از بین مبره. انسان دیگه امید نداشته باشه از پروردگار عالم که ما خوب انسان هستم در حالی که در کینه مبتلا باشه. یک. دوم ایجاد فتنه، کینه ما بین گروه فتنه را ایجاد مونه، دشمنی ها را ایجاد مونه. سبب الفتنه الحقد یا الحقده کسته الحقد. امام علی علیه السلام میگه که علت فتنه ها و آشوب ها و درگیری ها و دشمنی ها و اختلافات کینه توزی است. یک گروه انسان که است مینگرنه که کامیاب نمیشه و گروه یا اجتماع کامیاب نمیشه و امکان داره گیری فلان بزرگ بوری بگی مو درو یار هر چیز کوشش مونی که بابا مو یک جای شنو اتحاد و اتفاق پیدا کنی. بعض مو د فتنه مبتلا هستیم، بعض مو د اختلافات مبتلا هستیم، بعض مو د درگیری‌ها که است مبتلا هستیم. و یک علت چمی کینه است از من و او علت هایی که گفتم و علت ها سبب شده که ما بین دل‌های از مو کینه پیدا شده. علی د منی گروه، منی اجتماع، منی یک پارتی که اگر مثلا مو قرار گرفته، افراد هایش قرار گرفته، اونها د ما بین دیگه که اختلافات درست خاطر کینه است. یک چیز خاطر کینه است. البته دیگه علت ها ممکنه داشته باشه. لذا امام علی علیه السلام میگه که یکی از مسائلی که درگیری‌ها را ایجاد مونه، فتنه ها را ایجاد مونه او است کینه. ای دو. 3 که امام علی علیه السلام میگه الحقود معذب النفس متضاعف لهم، که کینه توز روحشی در عذاب است و همیشه در غم است. همینطور واقعا شما تو خیلی نزانی من کسانی که در کینه مبتلا هسته، این کینه یک ناجوری بیماری است، قلبی است. آلی ای وقتی که نسبت به کس دیگه کینه پیدا کردی، آلی ای در انتظار از است که ما انتقام بگیرم از اون شخص. دیگه طریقه برای انتقام از این شب و روز ای در فکر مبتلا هسته، لذا در عذاب مبتلا است، هم در این دنیا هم در اون دنیا که هست. در از این دنیا در عذاب انتقام مبتلا هسته. ما استوری از او کسی انتقام بگیرم از او فلان شخص که نسبت به او کینه داره، خود در عذاب مبتلا مونه. و انسان که عذاب جسمی و فکری که مبتلا شد، ممکن انسان در ناجوری ها که است مبتلا شده، ممکنه در بیماری ها که است مبتلا شده. یک بلوک از بیماری ها زنی من که شما در جسمی بیماری ها مبتلا میشی از خاطر گناه ها هست، از خاطر بعضی صفات رذیله است که مبتلا هستیم. واقعا حسد خودش یک بیماریه، کینه توزی خودش یک بیماری است، بیماری قلبی است. حتی علم روانشناسی و علم نفسیات هم تایید کرده. لذا 3 آثار را که است انسان از من روایت بنابر قول امام علی علیه السلام متوجه میشه. یکشی خوبیار از بین مبره، فتنه که است ایجاد مونه و انسان در اندو یعنی غمگین میشه و در عذاب که است مبتلا مشنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.